با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم و ممنونم که به این برنامه توجه خاصی داریم و بازم تشکر میکنم از همه مهر و محبت و لطفی که برای ارتقای سلامتی در طی این یک ماه نشون دادین. ممنونم که این تمرین‌ها را به دوستان آشنای خودتون معرفی میکنید. بینندگان، همونجوری که مستحضر هستین در طی 10 سال گذشته ما بیش از 375 برنامه الان برای شما تهیه و پخش کردیم که تمام این برنامه‌ها بر مبنای شواهد علمی بوده. از محتوای برنامه‌ها متوجه این نکته شدید. مخصوصاً ساده بیان کردن این مطالب علمی خودش یک هنریه که خوشبختانه در دانشگاه اینو به ما آموزش دادن. در واقع از ما میخواستن که وقتی با بیمار صحبت میکنیم به طور خیلی ساده حرف بزنیم. خوشبختانه فیزیوتراپی علمیه که خیلی وسیعه، یکی دوتا نیست بیماریایی که ما باهاش سر و کار داریم. از تمام مسائل و مشکلات دستگاه اسکلت تا بیماری های دیابت، فشار خون، قند خون، کلسترول، ارزم بزرگتون که بیماری های نورولوژی، بیماری های دستگاه گردش خون و از همه مهمتر یکی از موضوعایی که فیزیوتراپی جدید روش خیلی تمرکز داره تو این یکی دو دهه اخیر، نحوه زندگی سالم. و این خودش یک سابجکت و موضوع خیلی وسیعه که بنده 10 برنامه در این مورد داشتم و متشکرم که این تمرین ها را به سایر دوستان هم معرفی میکنید. از نظر دیگه هم که بخوایم به موفقیت این برنامه ها و روش های درمانی روز کلینیک و خودم براتون بگم، اینه که این اوارد یا جایزه‌ای که در هفته پیش برای ما اومد خیلی اهمیت داره و نشون میده که کارهایی که ما میکنیم اویدنس بیس بوده، در واقع بر مبنای مطالب علمی و شواهد علمی بوده. این اگه توجه بکنید یک برنامه من با خانم کرن داشتم در حدود 3-4 سال پیش، رئیس انجمن فیزیوتراپیست های خصوصی یوکی بود و در اونجا به یک مطلبی ایشون اشاره کردن، در مورد موضوعی صحبت کردیم به اسم نحوه اندازه‌گیری کیفیت درمان های فیزیوتراپی در یوکی، در بریتانیا. اینم به این قرار بود که با کمک دانشگاه برایتون که دانشگاه خیلی معتبر و خوبیه یک برنامه تحقیقاتی اینا انجام دادن و تمام تکنیک ها و متد های درمانی که فیزیوتراپیست های انگلیس و بریتانیا انجام میدن در یک سامانه ثبت میشه. در واقع به طور مثال من بگم یه نفر با زانو درد اومده و پیش من، بعد اینکه تموم شد من تو اونجا وارد میکنم که من ورزش دادم، نمیدونم فریکشن انجام دادم، دستگاه گذاشتم یا توصیه کردم، آموزشش دادم، پیاده‌روی بهش دادم، همه کارهایی رو که از نظر درمانی برایش انجام دادیم در اونجا وارد میکنیم. هیچ ربطی هم به بیمار نداره، حتی اسم بیمارم وارد نمیکنیم، همه در واقع آنونیمیسه. بعد دانشگاه برایتون بر مبنای داده هایی که جمع آوری شده بر مبنای بیمارا رفته اینا رو آنالایز میکنه. این چندین ساله انجام میشه و در 2 سال گذشته روز کلینیک خوشبختانه با افتخار میتونم بگم که این جایزه رو به ما هم دادن و این خیلی جای افتخاره که علاوه بر برنامه‌های زنگ سلامتی که من برای شما اجرا میکنم، اگه بخوام از رضایتمندی بیماران روز کلینیک بگم واقعا یکی دوتا نیست و دیدین که من در برنامه ها اصلا به این مسائل اشاره نمی کنم، ولی حس کردم یه جوری لازمه اینو به اطلاع شما دوستان برسونم که مطمئن باشین نه تنها نظرات شما خیلی رضایتمند بوده بلکه نظر علمی هم ما این اوارد فیزیو فرست که در واقع Quality Assured Practitioner و Quality Assured Practice Clinic میگن که به ما دادن و مال اپریل 2004-2025 که جای افتخار داره. و در همین جا یه نکته هم بنده اشاره بکنم که ببینید دوستان، مطالب تبلیغاتی در رشته پزشکی خیلی هم مثل سایر رشته ها در طی این چند ماه و 1-2 سال اخیر خیلی زیاد شده.
افراد دیگه از شکست بند محلتون گرفته تا ماساژور محل تا مربی ورزشی محل میتونه وارد در واقع روش‌های درمانی بشه، در صورتی که برای ارائه درمان شما باید آموزش دانشگاهی داشته باشین و تجربه هم که به جای خودش. اینه که حواستون به افراد متقلب باشه. متأسفانه در کشور ما نه قوانین به خوبی اجرا میشن، نه کسی اهمیتی میده به این مسائل، در صورتی که هزاران نفر در هر شهر در حال درمان بیماران هستند در صورتی که تخصصشون ندارن. اینه که افراد متقلب خیلی زیادن، مخصوصا در اینستاگرام. شما میتونید روزی 10 کلیپ و ویدیو رو ببینید که یک فرد غیر متخصص داره کار درمانی میکنه. اینو بایستی گزارش بدین و اگه برفرض یک نفر میاد منزلتون میگه من فیزیوتراپیست هستم، کارت شناسایی اونو بخواین، یا باید کارت انجمن فیزیوتراپی رو به شما نشون میده یا کارت نظام پزشکی رو به شما نشون میده. اینه که فریب افراد رو نخورید. مخصوصا یک سری تکنیک های دستی مثل قولن شکستن و اینا که خیلی داره بیش از حد تبلیغ منفی میشه روش دوستان. منوال تراپی که حالا یه برنامه جداگونه برای این خواهم گذاشت، یک بحث خیلی مفصلیه در رشته فیزیوتراپی. اگه دقت کرده باشین من هیچ وقت راجع به منوال تراپی و تکنیک‌های دستی به جز یک جلسه ماساژهای ساده بود و یکی دوستا تکنیک زانو برفرض، چیز دیگه‌ای برای قولن شکستن این چیزا نه در برنامه تلویزیون نشون دادم، نه در سوشال میدیا و پلتفرم مختلف من جایی چیزی شیر کردم. برای اینکه دلیلش اینه من برفرض قولن شکستن گردن و یا کمر رو نشون بدم اونجا، 4 نفر فکر میکنن بله این کار خیلی ساده ایه. تو ما ایرانی هم که از همون بچگی همه جای ایران همه قولنج همدیگه رو میشکنیم. اینه که این فرهنگ سازی میشه و افرادی که متبحر نیستن و توانایی اون کار رو ندارن میرن تمرین میکنن و بعضی وقتا یا قولن شکستن ساده گردن باعث مرگ بیمار میشه. دوستان همین چند هفته اخیر من در یه جایی از همکاران شنیدم که در گرگان نمیدونم در همچین جایی یک نفر رفته قولنجه یه نفر رو شکسته و باعث آسیب‌های شدید شده. در گردن مخصوصا به هیچ وجه نذارید کسی که تبحر نداره قولنج گردن شما رو بشکنه، چرا که باعث پارگی رگ‌ها میشه و مقالات هم اینو توصیه نمی‌کنم مگر اینکه واقعا نیاز باشه، اون هم توسط فردی که متخصص باشه و دوره دیده باشه. حتی در بعضی از مواقع باعث سکته‌های مغزی میشه، باعث همونجوری اشاره کردم 10 مشکل از پارالایز شدن یا فلج شدن دست گرفته تا مرگ شما بشه. اینه که اجازه ندین هر کسی روی شما تمرین بکنه و تکنیک های درمانی رو بدون اینکه متخصص باشه انجام بشه. همیشه کارت شناساییشو بخواین. حتی من اینو بدون تعارف میگم در بین همکاران فیزیوتراپیستم همه نباید بذارید رو بدن شما قولنج بشکنن، مخصوصا مال گردن. و من حتی در بین همکاران فیزیوتراپیست هم اینو گفتم، 10 کلیپ دیدم از همکاران فیزیوتراپیست که متاسفانه اشتباه تمرین انجام میده، تکنیک انجام میده و میاد ویدیوش هم شیر میکنه یا حتی مطالب علمی اشتباه مینویسن. شما عزیزان بایستی هر جا هر درمانی دریافت میکنید اول ببینید ارائه دهنده اون درمان کیه. آیا به 4 کلیپ دیگهش که نگاه میکنید 2 دروغ از توش حس میکنید؟ چون آدم میفهمه که این دروغ میگه. وقتی یه نفر میاد میگه من در یک جلسه شما رو خوب میکنم، خب این دروغ میگه. هیچ تعارفی نداریم دوستان. متاسفانه در ایران به خاطر روابط، به خاطر تعارفات نمیان حرف بزنن از این مسائل، مگه اینکه دعوای چیزی بشه بعد حرفشون رو بگیم. ولی بایستی اینا نقد بشه، بایستی کسی که کار درست بلد نیست یاد بگیره که اون کار رو انجام نده. اینه که در رابطه با قولن شکستن و اینجور نکات حواستون باشه. لطفاً نذارید هر کسی که تبحر نداره و تخصص نداره اون رو روی شما انجام بده که ضررهای خیلی زیادی میتونه وارد بکنه. به هر حال ممنونم از همه شما و همه بینندگانی که این برنامه رو میبینید و دنبال میکنید. بازم تشکر میکنم که در کارزار ما، کارزار 10,000 قدم در روز شرکت میکنید. دوستانی هم که اطلاع ندارید
در طی این خرداد ما همه دوستان روزی 10,000 قدم پیاده‌روی کردن. شما هم میتونید همین الان شروع بکنید، از همین امروز و فردا. و فایده خیلی خوبی که داره دوستان، این پیاده‌روی رو وقتی چند روز انجام بدین دیگه عادت میشه. خود من تا 4 سال پیش فاصله مطب تا خونه حدود 20 دقیقه بود، اینو با ماشین می اومدم میرفتم. از همون 1401 که کارزار رو شروع کردیم، 1 ماه پیاده‌روی کردم، چون به دیگه ماشین کنار گذاشتم، خود رفت آمدم حدود 1 ساعت میشد، 40 دقیقه. از همون پایان خرداد دیگه هیچ وقت سوار ماشین نشدم برای رفت آمد به سر کار، هیچ وقت. و شما هم اینو انجام بدین. وقتی تمرینی را انجام بدید این عادت میشه و اینه که بدن لذت میبره و سلامتیتون یعنی تداوم پیدا میکنه. بریم یه چند تا سوال شما بینندگان جواب بدم، امیدوارم از این طریق هم کمکی به شما شده باشه. یک دوستی گفتن، البته اینم اشاره بکنم که خوشبختانه اینقدر پیام‌های مهر و محبت آمیز شما در رابطه با تشکر و قدردانی از این زحمات من میفرستین که ترجیح دادم از همون اول اینا رو زیاد نخونم، هم قصد خودنمایی نشه و همین که فرصت به مطالب علمی و لازم و سوالات مهمتر بیماری ها داده بشه. دوستی گفتن آقای دکتر خدا قوت، الهی همیشه زنده و پایدار باشید. من تمرینات شما رو انجام میدم، خیلی بهتر شدم. از فردا هم تمرینات قبل پیاده‌روی رو هم انجام میدم. ممنونم که اینقدر با دقت همه چی رو دنبال میکنید. بله، خوشحالم هزاران نفر از شماها دوستان پیام دادن که و دادین که با انجام فقط این تمرین‌های برنامه زنگ سلامت شما بهبودی پیدا کردین و این افتخار خیلی بزرگی برای من. امیدوارم همه همکاران داخل هم به اندازه خودشون در توانی که دارن و شرایطی که اجازه دارن و میتونن به مردم نحوه زندگی سالم و 4 تا تمرین یاد بدن و از این طریق فرهنگ سازی بشه برای بازگشت در واقع مردم ایران به زندگی سالم. چرا که دوستان مردم ما اکثریتشون بیماری های زیادی دارن، یک جامعه بیمار داریم، استرس و مسائل روحی ناشی از این فشارهای سیاسی رو مردم هم که یکی دوتا نیست، اینه که کشور ما در حال حاضر یک کشور بیماره، مردمش بیمارن. این من و شماییم که با این 4 تا قدم برداشتن میتونیم در جهت بهبودی کشورمون کمک بکنیم. متشکرم از همه پیام هاتون که در رابطه با بهبودی و غیر میفرستین. دوست دیگه گفتن درود دکتر، ممنون از پیج خوبتون. آیا نیدل زدن توی گردن و کتف 11 جلسه خطرناک نیست؟ من دچار دیسک گردن و کشش مایچه‌های کتف و گردن شدم. 10 جلسه مرتب فیزیوتراپی رفتم، برق، کشش و نیدل. جواب نداد و امروز 11 همین جلسه بعد از 4 روز استراحت رفتم و نیدل زدن ولی همچنان درد دارم. ببینید دوستان، در رابطه با نیدل زدن یک مقداری تأثیر داره برای ریلکس کردن مایچه و یا تریگر پوینت ها و پرشر پوینت هایی که تو بافتا هست، اون نیدل میزنن که کم تسکین درد میکنه. ولی کسی که آرتروز گردن داره برفرض دیگه با نیدل زدن خوب نمیشه، دیسک گردن با نیدل زدن خوب نمیشه. 10 ها بیماری هست که نیدل هیچ فایده برای اونا نداره. متاسفانه در کشور ما نیدل زدن هم مثل همون الکتروتراپی و برق در بین همکاران بیش از حد شایع شده. نیدل خوبه، مفیده در جای خودش و 5 دقیقه اون هم برای که بافت و ریلکس بکنی، درد یکم تسکین بدی که به تمرین برگرده. اینه که تمام این مدالیتی و تکنیک‌های اینجوری برای برگردوندن بیمار به فعالیت فیزیکی و ورزشی که به همون خاطر باعث انجام بشه. بیننده دیگه گفتن درود، ضمن عرض خسته نباشید، آیا واسه فردی که قطع نخاع شده البته آسیبش شدید نیست راه حلی هست که دوباره ایشون خوب بشن؟ ممنون میشم اگه راه حلی هست به من معرفی کنید. متشکرم. ببینید دوستان، برای قطع نخاعی فکر کنم در اون اوایلی که از استودیو برنامه تهیه می‌کردم یک برنامه داشتیم، حتما بله داشتیم، ولی یکی از بیماری هایی که باعث معاینه بشه طرف، ببینیم در چه مرحله قرار داره. قطع نخاعیش پارشیال و کامل و نیم کامل داریم
بعضی وقتا کل نخاع قطع میشه که خیلی متاسفانه مشکلاتی زیاد میشن. بعضی وقتا یه مقدارش همین که ایشون گفتن اینه که بله برای پارشیال یا کامل قطع نشده خیلی تمرین و حرکت هست. شما توصیه میکنم باعث بهتر پیش یک همکار فیزیوتراپیست برین که بر مبنای مشکلات فعلی شما و اینکه به چه حدی میتونین برسید یه برنامه درمانی خوبی بهتون بده. ولی اگه هم نرفتین بینندگان خیلی کارا میشه کرد برای قطع نخاعی. یکی اینکه اون بافتایی که آسیب دیدن و هنوز میتونن بهبودی حدی پیدا بکنن خیلی مهمه که تمرین داده بشه. و از همه مهمتر بافتایی که سالمن رو باعث شما خیلی تقویت بکنید. برفرض یک قطع نخاعی که رو ویلچر نشسته بایستی مرتب دستا و شونه و گردنش و اینا رو تحت نظر باشه و در واقع یک قطع نخاعی در کشورهای پیشرفته مرتب با فیزیوتراپیست در تماس میره میاد، مرتب نیاز به چکاپ داره. ولی در کشور ما متاسفانه هیچ مدیریتی برای این عزیزان نمیشه. دیگه خودتون دیدین حتی ویلچرشون هم تو خیابونم رفت آمد نمیتونن بکنن، وارد بانک و اداره نمیتونن بشن. دیگه مشکلات یکی دوتا نیست. اینه که بله دوست عزیز شما خیلی کارا میتونید بکنید در حد توانتون. برنامه پاهاتون اگه هنوز رمق دارن حرکت بدین، تمرین بدین. ولی یک نکته ای که هست اینجور بیماری ها یک گلدن تایم دارن. برفرض اون 3 ماه اول 6 ماه اول مثل بیماری ضربه مغزی استروک که وقتی یک جای فلج میشه در اون اوایل که خیلی کارا میشه کرد. اینه که شما اگه میتونه حتما یک بار لااقل پیش همکاران فیزیوتراپیست برین یا اگه جزئیات بیشتری بدین که ببینیم توانایی‌های شما چیست و چه مشکلاتی در حال حاضر دارین میتونیم توصیه بیشتری بکنم. بیننده دیگه گفتن سلام وقتتون بخیر، یه سوال داشتم ممنون میشم جواب بدین. من تقریبا اوایل اسفند سال پیش توی اسکی یک کوچولو آسیب دیدم و زانو درد خفیف داشتم که بعد از 2 ماه MRI گرفتم و آسیب جزئی منیسک خارجی نشون داد، خیلی جزئی. البته توی معاینه که دکتر انجام دادم زانوم را به حالت مختلف حرکت دادن، هیچ دردی نداشتم. الان از اون موقع به بعد فقط ورزش پیلاتس و دوچرخه سواری رو انجام میدم و کو نمیرم. فقط موقع نشستن در دستشویی ایرانی درد رو حس میکنم و زانوم عادی نیست. حالا سوالم اینه که آیا دوچرخه سواری رو ادامه بدم یا باعث میشه که اون آسیبم بهبود نشه و برای زانوم خوب نیست؟ نکته خیلی خوبی در این سوال هست، برای همون انتخاب کردم. ببینید دوستان، اولا که وقتی منیسک آسیب پیدا میکنه، منیسک هم یک بافت زنده است، در خیلی از مواقع ترمیم پیدا میکنه مگر اینکه کاملا یه تیکه از منیسک جدا شده باشه. ولی در سایر مواقع بایستی تمرینات مربوط به اون آسیب و شما در آرشیو ما هست انجام بدیم. برای منیسک برنامه کامل داشتیم. هر ورزش دیگه بجز دو و پرش شما میتونه انجام بدین. دلیلم که رو دستشویی ایرانی درد حس میکنیم برای اینکه رو دستشویی ایرانی زانو کاملا قفل میشه و وقتی که فلکشن کامل انجام میشه منیسک درد حس میکنه. خود این یک تسته و نشون میده که هنوز درد داریم. به همین خاطر تمرینات منیسک ما رو انجام بدین و پیاده‌روی، دوچرخه سواری، همه اینا خوبه و اتفاقا لازم هم هست. منتها دوچرخه سواری وقتی میشینید زینتون خیلی پایین نباشه و اگه احیانا با زین بالا هم، چون وقتی زین پایین باشه زانو بیشتر خم میشه، اگه با زین بالا هم دردتون خیلی زیاده، بیشتر از 4 و 5 از 10 بود، بهتره اونو جایگزین کنیم با یک تمرین و ورزش دیگه ای. ولی مطمئن باشیم با تمرینات ما و این درد کمی که میگین دارین منیسک شما حتما خوب میشه. دوست دیگه گفتن سلام دکتر، من چند وقت بغل زانو جایی که پا خم میشه درد شدید طوری نمیتونم یه موقعهایی روی پام بشینم، پای سمت چپ هست، منو راهنمایی کنید. این جملهشون هم یکم ناکامل بود، به هر حال فارسی منم زیاد خوب نیست، ببخشید. بله ایشون هم یا منیسکشونه یا لیگامنت بغل زانویه، چون وقتی که خم میشه در واقع حالا داخل یا خارج فرق نمیکنه، اینجا به منیسک فشار زیادی میاد و
اگه اون لیگامنت بغل زانو هم باشه باز در اون حالت درد حس میکنیم. اینی که بازم شما تمرینات زانوی ما رو انجام بدین و مطمئنا نتایج خیلی خوبی خواهید گرفت. در کنارش پیاده‌روی و سایر تمرین‌ها و ورزش‌ها رو میتونید انجام بدین. بیننده دیگه گفتن سلام آقای دکتر عزیز، قبل از پیاده‌روی تمرین هست؟ اگر هست بگید لطفاً، ممنون میشم. خب همونجوری که میدونید در این روزها در کارزار 10,000 قدم در روز هستیم و توصیه خیلی زیادی برای قبل از پیاده‌روی و بعد از پیاده‌روی و مخصوصا تمرینات نرمشی قبل از پیاده‌روی و کششی‌های بعد از پیاده‌روی نشون دادیم، در آرشیو و برنامه مختلف بوده در رابطه با پیاده‌روی. بله، شما قبل از پیاده‌روی تمرینات نرمشی که در واقع چرخش مفاصل به همه جهت هست انجام بدین و بعدش هم کششی‌ها رو انجام بدین. یک بیننده دیگه در یوتیوب ما گفتن سلام دکتر، 2 ماه پیش گرفتگی گردن داشتم، سمت راست بعد اون به باشگاه رفتم که گرفتگی شدیدتر شد و درد یه جوری که به دستان و شونه ها میزنه، شونه ها صدای تق تق و حالت کلیک وقتی شونه بالا میبرم و بازو هم میگیره. دیگه راهکار چیزی هست لطفاً بگین. خب بیننده عزیز، ببینید شما همون عدم توجه شما به اون درد اولیه باعث شده که رفتین جیم و یکم بدترش کردین. بله، تمرین‌های شونه ما رو انجام بدین و مخصوصا نرمشی ها کششی ها قبل از باشگاه. ما بایستی اینو باز فرهنگ سازی بکنیم که همه ما بر مبنای شواهد علمی که زیادی که هست قبل از هر ورزشی بدن رو گرم بکنیم و بعدش هم کششی ها یا همون سرد کردن بدن انجام بدیم. شما تمرینات شونه رو انجام بدین. اگه کوفتگی خیلی شدید دارین، یک ماساژ خوب دور گردن و بازوتون هم خیلی کمک میکنه. ولی اگه دردی در گردنتون احیانا داشتین، چون گفتین دستتون هم درد میکنه، اونم باید چک بشه. معمولا دردهای دیسک گردن به اون صورت مثل خود دیسک کمرم، تو خود کمر و گردن شما درد زیادی ندارین بینندگان، ولی علائمش به پا و دست میزنه. اینه که شما باید حواستون به این نکته هم باشه که اگه لازم شد بدین یک متخصص چک بکنه. و سوال آخرم بخونم برای شما دوستان. یکی گفتن دکتر جان، من جواب MRI رو گرفتم ولی توان هزینه‌های فیزیوتراپی ندارم، اگه جوابش رو برای شما بفرستم بهم کمک میکنید؟ بله، رو چشم. خیلی از بینندگان متاسفانه توانایی پرداخت هزینه فیزیوتراپی ندارن، با اینکه چندان در نسبت به کشورهای دیگه بالا نیست، ولی برای داخل ایران خیلی میشه، مخصوصا چون جلسه فیزیوتراپی باید ادامه دار باشه. بعضی باید چندین میلیون در طی چند هفته بدن به فیزیوتراپی و صدها نفر در هفته ما MRIشون رو میفرستن. ولی دوستان، اینو در پایان برنامه بگم، به MRI تنها شما توجه نکنید. MRI درسته خیلی اطلاعات دقیق و خوبی به ما میده برای تشخیص، ولی اون علائم بالینی شماست. کجا درد دارین، چقدر درد دارین، کی و چه شرایطی اونو بدتر میکنه و 10 ها فاکتور دیگه که اینو در برنامه مربوطه گفتم. وقتی سوالی میپرسید، هرچه اطلاعات و دیتیل بیشتر باشه، من راهنمایی دقیق تری میتونم بکنم. اینه که در کنار فرستادن MRI همیشه بگین دردتون کی شروع شده، چگونه شروع شده، چه نوع دردی دارین، کجا درد میکنه و الی آخر. به هر حال ممنونم از همه شما عزیزانی که با توجه خیلی خوبه به این برنامه به ما انرژی دادین و امیدوارم که در طی خرداد ماه کارزار 10,000 قدم در روز جدی بگیرید، به دوستان و آشنایتون اطلاع بدید، از راه رفتنتون فیلم بگیرید، کلیپ بگیرید، عکس بگیرید، نشون بدید. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.